درسته که گیمبال ها به ما کمک میکنن که تصویر بدون لرزشی داشته باشیم، اما خودمون هم باید کمک بکنیم به این ماجرا. یکی از تکنیک های خیلی معروفی که توی بحث گیمبال ها وجود داره بحث نینجا که یعنی که شما مثل یک نینجا حرکت بکنید با گیمبالتون. بعضا اتفاق میفته که مثلا شما دارید با این گیمبال اینطوری راه میرید، وقتی اینطوری دارید راه میرید یک تکون‌های خیلی آروم بالا پایین اینه که ربات میشین، اما وقتی که مثل یک نینجا باشید دقیقاً اتفاقی که میفته اینه که یک تصویر بسیار نرم دارید. برای این کار باید پاهاتون رو خم بکنید و خیلی آروم حرکت بکنید مثل یه نینجا.